سلام دوستان عزیز، بنده امین هستم و اینجا کانال آسپرین هستش. امیدوارم روز خوبی رو داشته باشین و از دیدن این ویدیو لذت کامل رو ببرین. اومدم تا امروز بهتون یه گان خیلی خوبی رو معرفی کنم. گانی که همتون میشناسین، همتون باش بازی کردین و خیلی خوب میدونین چه جور گانی هست. مثلا لحاظ کارایی بهتون میگم اسم گان بیوای هستش و بهتون بگم خودتون میدونین حالا نرف و بافایی انجام شده روش که الان بعضی فکر میکنن اچس خیلی گانه بهتری از بیوای هستش، یعنی درصد وان شات کردنش و یا حتی رجستری تیرش. داخل این ویدیو من بهتون اتچمنت مناسبش آخر ویدیو بهتون میدم که باهاش قشنگ بدین عشق کنین، انمی رو رنده کنین، پاره کنین، چون داخل آخر ویدیو هم براتون صدای فردی که از وان شات کردن این بیوای خوشگل تعجب کرد و براتون میذارم. خب دوستان عزیز من، امیدوارم تا اینجا ویدیو لذت برده باشین. چنل رو لایک کنین، سابسکرایب کنین، زنگوله رو بزنین اگه خوشتون اومد و اینکه اتچمنت گان آخر ویدیو قرار داده شده و اینکه پرکا که مخصوصش هستش کلا برای شاتگانا خوبه. این پرکا من حالا قبیلش براتون گذاشتم، این همون اپیک و لژندشون رو براتون قرار دادم جلوتر ویدیو همین الان نشون داده شد و اینکه امیدوارم لذت ببرین و خوشتون اومده باشه. و این اتچمنت فقط برای بتل هستش، برای مولتی نیستش. برای مولتی تست کنی ممکنه ضعیف باشه یا اصلا نمیدونم وان شات نکنه، چون تست نکردم خودم برای مولتی. بعد اگه خواستین برای مولتی اتچمنت جداگانه رو قرار میدم براتون و یا هر اتچمنت دیگه‌ای که داخل کامنت ها بگین و یا هر چیزی که خواستین در رابطه با کالاف باشه و امیدوارم لذت برده باشین. و حالا اینجا مردم من. این لباس واسه کاراکتر گانه چیزه دینگو، این تو 2 مچ افتاده بود بهمون انصافا. ذره بچه سال بود فکر کنم، نمیدونم. به هر حال امیدوارم لذت برده باشین. همه انسان ها زیبان. خب عزیزان بهتون میگم مچ خوبی بود این مچ بدی نبود، ولی خب در زمان قطعی برق این بنده خدا همینی که الان مرد پشماش ریخت، یار بعد 1 ثانیه تیر ریجستر شد بشه. یعنی بهتون میگم قطعی برق اینقدر تاثیر داره، یه ذره موومنت و شخمی نشون میده و تیر اصلا دیر ریجستر میشه. ولی آره مچ بدی نبود، مچ خوبی بود. امیدوارم شما هم مچ خوب داشته باشین و یا حتی بهتر. و بازم دوباره میگم لایک کنین، سابسکرایب کنین. چنل اینستاگرامم ساختم، خواستین لایک کنین اونجا برین. من بیشتره چون داخل یوتیوب من هنوز کپی رایت ویدیو، کپی رایت آهنگاشو نمیدونم و برای همین نمیتونم زد آهنگ بذارم براتون موقع گیم پلی. ولی خب امیدوارم از وایس من لذت برده باشین. کلا این سیزن جالبه، میدونی؟ کلا این سیزن خیلی جالبه. تو رنگ بیشتر عربن، داخل بتل روس میندازه. الان این مچ همه ایرانی بودن، پینگا تخمی بود، ولی خب بیشتر داخل من آلکاتراز روس دیدم. نمیدونم چرا. شما داخل کامنت ها بگین چیا رو دیدین، چه کشوری دیدین. من مثلا این هفته همش پلیر روس دیدم، یعنی به جز پلیر روس چیز خاصی ندیدم. همین یه دونه مچ بود، البته 2 مچ بود که داشتم با اسکات بازی میکردم. آره دیگه، موضوع خودتون باشین. روز خوبی رو برای همتون آرزو میکنم و اگه خوشتون اومد لایک کنین یا هر کار خاص دیگه ای بکنین. من همش دارم میگم چون احساس میکنم یادم رفته بگم. آره دیگه، اینجا حالا اتچمنت ویدیو اینجا گذاشتم، ولی خب من بهتر الان جلوتر براتون عکسشو کامل واضح میذارم. این بنده خدا این انمی اتچمنتشو خواست، ولی خب اومدم تا بهش بگم دیگه. مچ تموم شد اومدیم بیرون. امیدوارم برداشته بشه. داداش آیدی تو بده.